درآمد طرف مقابل مهمه؟ 100%. دیگه من نمیتونم با یارو بغل خیابون بشینم که یا مثلا رو موتور بشینم که خیلی مهمه، خیلی هم مهمه. مثلا یه ماه 200 میلیون خالص، نه با موتور برم بگردم یا مثلا دیت اول بشینم ترک موتور یارو، خیلی حال میده موتور. یا مثلا برم پیش دوستام، بعد مثلا دوستام همشون با شاسی و بی ام و فلان میام، بعد مثلا من با ترکیب اسپا برم. اولش هم واسم کنسل بود این آدم. ماشین طرف مقابل برای شما مهمه؟ واقعیت نه، چون منی که خودم حتی همون پرایدم ندارم نمیتونم از طرف مقابلم انتظار داشته باشم که مثلا بنز و بی ام باید داشته باشی یا با اونا بیای دنبال من. این که مثلا خیلی مرسوم شده پراید کنسل 206 کنسل 207 به بالا، همون اونا هم الان فکر میکنم که خیلی مبلغ بالایی داشته باشن و کاملا قابل احترامن. تمام پسرای سرزمینم که پراید سوار میشن 206 سوار میشن. تایمی که با همین مهمه، حالا چه جوری داریم میریم کنار همیم، میخوایم به یه جایی بریم مثلا برسیم، اون مقصد مهمه، تو راه بگیم بخندیم، این به نظر من خیلی قشنگ‌تر و منطقی‌تر تا اینکه بیای بگی نه با امروز با 206 مثلا میخوای بیای دنبالم، من سوار نمیشم. 207 به بالا، خواهشاً بی ام و خواهشاً بنز. نه من که خودم ماشین ندارم هنوز نتونستم بخرم، چرا باید از پسر مردم بنز و بی ام